دنبال خوشبختی نیستیم. دنبال چی هستیم؟ خوشبخت دیده شدن. تو سلفی ها بخم میخوام عکس بگیرم، میخوام بعد گوشی رو گذاشت باز میپرن سر کله همدیگر رو میزنن و میکوبن. تفریح رفته عکس میگیره از نمیدونم سفرش، عکس میگیره از فلانش، پخش کنه تو فضای مجازی که حالا یه گوشه خانش مرتبه، اگر بقیه خونه رو نشون بده با ویلاست و از همون گوشه عکس میگیره پخش کنه تو فضای مجازی. من فقط خوشبخت بگی دیده بشم. اگر لازم شد برای خوشبخت دیده شدن حاضرم چیکار کنم؟ خوشبختی های زندگی خودم را فدا کنم، بدبخت باشم، ورشکسته باشم، تا اینجا زیر قرض باشم، هر بدبختی رو تو زندگی خودم و برای خانواده خودم بیارم، اما از نگاه مردم چی دیده بشم؟ بگید همین کافیه. ما برای چی داریم زندگی میکنیم؟ میگه انسان کامل از این جیره‌ای که مال جسمشه انقدر نگران نمیشه، از این رزقی که مال تنشه و بدنشه و بعد بهیمیشه اگر تو او کم شد نگران نمیشه. کی نگران میشه؟ آن جرای روح، وقتی که جیره روحش کم شد. امروز احساس کرد که اون حضور، اون قرب، اون وصل با خدا برای من نبود. تیر و تاب میشه. چرا جیره معنویم کم شده؟ چرا سرمایه دلم در او خلل آمده؟ ابو طلحه تو باغش داره نماز میکنه، در اثنای نماز این باغ انقدر پر محصول شده اون سال که پرنده توش گیر کرده نمیتونه بره بیرون. برای یک صاحب باغ، برای یک باغبان خیلی قشنگه این صحنه. تو باغ در حین نماز میخونه، اینقدر گیر این باغ پر میوه میشه و اون پرنده ای که اینجا گیر کرده که تو نمازش سهم میاد. یه ذره از نماز غافل میشه، تمام که میشه میگه این باغ باعث شد که اون لحظه ای که من در مقابل الله ایستاده بودم با او نجوا میکردم. نماز یعنی نجوای با الله، نماز نزدیک ترین حالت قرب و وصل به الله، نماز یعنی معراج، نماز یعنی انسان غم فراق الله رو با الله بگه. چرا موقعی که من تو نماز بودم توجهم به غیر رفت؟ چرا این باغ باعث شد که تو این هم کلامی و قرب و وصل با خدا خلل بیاد؟ فوراً باغ رو به الله تعالی صدق. ما اگر یه نماز میخونیم، اگر یک درخت امسال خوش بشه با خدا قرض میکنیم، خدایا ما که نمازها رو میخونیم، ما که بنده خوبی هم هستیم، این درخت رو خوش شد قریم دیگه. همون نمازایی هم که تا دیروز شطرنجیه که در میون میخواد دیگه نمیخوره، چی شده؟ خدا یک از درختای من خوش کرد. یعنی خدا رو هم میخوایم فقط برای منافع مادی، خدا رو هم میخوایم برای لذت جویی، خدا رو هم میخوایم برای نعمتاش، نه برای خودش. الله را حکیم علامه طحاوی میگه گاهی وقتا باران میباره، یه عده میگه این چه وقت باریدن باران بود؟ یعنی خدا باید با تو مشوره میکرد، تو با خدا اعتراض داری. تو به جای اینکه به فکر اعمال خودت باشی که من چه بنده‌ای بدی بودم، چه خطایی کردم که این باران الان داره میاد، به خدا اعتراض میکنی که چرا الان باران دادی؟ تو بندگی خودت اصلا شک نداری، تو خدایی خدا علیه بالله شک داری. این ما الله رحم کنه. یعنی باور کنید همه ما داریم با حلم و ستاری الله زندگی میکنیم. اگر الله بخواد در مقابل همین جمله ها فقط ما رو بگیره، فاتحمون خونده است، ولی والله حلم ستاری داره و با او ما داریم زندگی میکنیم.
زانجرای روح چون نقصان شود، دوست خدا از اون جیره‌ای که مال روحشه، از اون قضایی که مال باطنشه اگر ذره‌ای کم بشه، جانش از نقصان آن لرزان شود، تنش میلرزد. چی شد؟ توفیق ذکر امروز از من گرفته شد، توفیق تلاوت از من گرفته شد، خشوع و خضوع در نماز از من گرفته شد، بعد توفیق دعا از من گرفته شد. چی شد من تهجد دیشب نخوندم؟ تهجد چرا دستم را؟ تو خیر القرون نخواندن تهجد و خواب موندن از تهجد مصیبت بود، مصیبت. فردا مثل یک غم زده، مثل یک مصیبت زده، اون فردی که تهجد ازش گرفته شده اونطوری یه حس حالی داشت، مصیبت گویا و غم بزرگی به دلش نشسته. چی شده؟ دیشب تهجدش فوت شده. تکبیر و اولا در خیر القرون فوت میشد، غم زده، مغموم. دیگران می آمدن تسلا می دادن، تسلیت می گفتن. غم آخرت باشه، شده دیگه، انشاءالله تعالی که الله دوباره نیاره. چه فضایی! ببین تفاوت راه از کجاست تا به کجا. ما خدا نکنه یه شبی ما رو خواب نبره تهجد بخونیم، فردا یا الله یک شب زندگیش تهجد خونده و خدا میدونه چطور شده، فردا تو خیابونا جا نمیشه. فکر میکنه جبرئیل امین الان باید بیاد بگه سلام خدا قوت، عرق تو خوش کنم، باش حرف نمیتونی بزنی. زنجرای روح چون نقصان شود، جانش از نقصان آن لرزان شود. پس بداند که خطایی رفته است. فورا نگاه میکنه، من این خطا کردم، از قضای روح هم کم شده، من حتما یه جای بندگی کمی گذاشتم، تو امری از اوامر الله کوتاهی کردم، چیزی شده. حکیم علامه طحاوی رحمت الله تعالی علیه میگن یه بخشی از معمولات یومیه شون در طول روز این بود که جواب نامه های متعلقین و شاگردان اینا رو میدادن. خب طبق معمول آمدن نشستن، نامه رو آوردن، یکی نامه رو میخوند، حضرت جواب میداد. نامه اول آوردن خوندن، حضرت مکسی کرد و بعدی رو بیارید. نامه دوم خوندن، حضرت یک مکسی کرد تا بعدی رو بیارید. چند تا همینطوری پشت سر هم، فرمودن نمیخواد دیگه. بعد تو یک فکری فرو رفتن، چند لحظه فکر، بعد بی مقدمه برخلاف معمول روزهای گذشته رفتن از اون مرکز اصلاحی و دعویشون بیرون، از حوزه بیرون رفتن و یه رو 20 دقیقه نیم ساعتی به هر حال برگشتن. دوباره گفتن نامه ها رو بیارید. این دفعه نامه ها رو میخوندن، حضرت جواب میداد، میخوندن، حضرت جواب میداد. چه جوابای نغز و زیبا و قشنگی. یکی اونجا سوال کرد، حضرت این حکمت رفتن شما و اون اول جواب ندادن و الان آمدن این چی بود؟ حضرت فرمودن که من وقتی دیدم که شرح صدر از من گرفته شده، القاء مضامین که قبلا میشد از الله بر قلبم میشد از من گرفته شده، شرح صدر از من گرفته شده، گفتم حتما گناهی از من سر زد. چرا این نامه ها رو میخوام جواب بدم، اون شرح صدر هر روز نیست، اون القاء مضامینی که هر روز به قلبم میشد امروز نیست. حتما من گناهی کردم، تیرگی در دلم آمده، تاریکی آمده که اون شرح صدر، اون القاء مضامین از من گرفته شده. رفتم تو فکر، چه گناهی کردم؟ خوب فکر یادم آمد که خانمم خانه نیست، جایی رفته، سفر رفته، به من گفته مواظب این مرغ و خروس های بی زبان باش، اینها رو فلان ساعت دون بده. من فراموش کرده بودم، چون من از طرف من ناخواسته به یک مخلوق خدا دور میشه و اون دون غذایی که باید میخوردن نخوردن، در اثر همین ظلم ناخواسته به یک مرغ و خروس، الله تعالی در قلب من تاریکی آورده بود که اون القای مضامین گرفته شد. من رفتم اونجا،
اونا رو آب و دونه دادم، تو مسیر استغفار کردم، حالا آمدم اینم الحمدلله برگشت، همه چیز سر جاش. اگه موقع اینطوری حساب کنیم، ببینیم اونا تشخیص میدن خیلی زود، دلهایشون انقدر مثل لباس سفیدی یکی یه لکه کوچیک توش میافته فوراً متوجه میشن که اینجا چرا اینطوری شد، چرا چنین شد. پس بداند که خطایی رفته است که سمنزار رضا شفته است. حتما خطایی سر زده که آشفتگی در این بوستان رضا و خوشنودی پادشاه حقیقی وجود آمده. همچنان کان شخص از نقصان کشت رقعه سوی صاحب خرمن نوشت. به هر حال مولانا به داستانش برمیگرده، میگه این جیره‌ای که از طرف پادشاه از بیت المال بهشون داده میشد، این حالا مستمرین، حالا هرچی بود حقوقی بود، این کم شده بود دیگه. خب نقصان تو مالش، نامه نوشت به پادشاه که چرا سهمیه من کم شده. همچنان کان شخص از نقصان کش رقعه سوی، رقعه نامه، و صاحب خرمن نوشت، یعنی همون پادشاهی که صاحب خرمن ها بود، بیت المال بود، نوشت که چرا جیره من کم شده. رقعه‌اش بردند و پیش میرداد، خواند آن رقعه جوابی با نداد. پادشاه نامه‌شو خوند، فلان صوفی برای من نامه نوشته، نامه رو خوند ولی جواب نداد. گفت او را نیست الا درد لود، پس جواب احمق اولاتر سکوت. گفت این غلام دردی به غیر از همین شکم نداره، فقط مشکلش مشکل همین شکمه، این گیر شکمشه، این هم دستگاه درست کرده فقط برای شکم خودش. پس جواب احمق اولاتر سکوت، پس جواب همین که جواب احمقان سکوته بهتره، نمیخواد جواب بده. نیستش درد فراق و وصل هیچ، بند فرع است و نجوید اصل هیچ. مولانا در ضمن جوابی که پادشاه داره به این صوفی میده، من و شما رو هم داره تلنگری به ما وارد میکنه که ببین ما هم دردمون شکمه بوده. آقا امروز اگر یک وعده غذایی من جا به جا بشه، تو فرهنگ ما میگن آقا شب گرسنه سر بر بالین گذاشت. اون طرف مقابلم متوجه عمق فاجعه میشه. اما اگه بگن شب بدون نماز سر بر بالین گذاشت، این مصیبت نیست؟ شب بدون تلاوت، شب بدون محاسبه نفس. شب بزرگان ما قبل از خوابیدن دره به پاهاشون میزدن، روزشون رو حساب میکردن، چرتکه مینداختن، اینا فردا قیامت حساب کتاب میشه، بیا همین الان خودم حساب کنم. دره میزدن به پاهاشون، شلاق میزدن به پاهاشون، تا استغفار نمی کردن، تا توبه نمی کردن، تا برنامه درست برای فرداشون نمی ریختن، تا تلاوت نمی کردن، تا اذکارشون رو تکمیل نمی کردن، نمی خوابیدن. خواب براشون معنا نداشت. یه زمانی ما قصور تشکیل دیدیم، قصور نزدیک رایبنده، تقریبا حالا دیگه چسبیده، یک کم فاصله داره. تو جماعت ما یه عرب بود. شب موقع خواب شد، خب اون اعمال اجتماعی رو به قول معروف گفته، این که من دارم میگم مال 20 سال پیشه، تقریبا 20 خورده سال پیش. بعد همه داشتم میخوابیدن، اون عربه همطوری داشت اذکارش رو خیلی با طمانینت و خیلی با آرامش ذکراشو میکرد، اصلا گویا قصد خواب نداره. ما دیگه نگران بودیم کدوم پنکه رو بگیریم، کدوم جای خوب رو تصاحب کنیم، همه اینطوری منتظر و نگران خوابمون بودیم، ولی اون نگران اذکارش بود. ذکراش که تموم شد، امیر صاحب گفت، رفت پیش امیر صاحب شروع کرد پیش کردن و صحبت کردن. اون زمان من طلبم نشده بودم. بعد امیر صاحب گفت که بیاید، دید من بیدارم، گفت بیا اینجا. آمدم. چیه؟ گفت این میگه من 25 نفر خودم رو هنوز تکمیل نکردم، اون دعوتی که باید روزی 25 نفر بدیم، از کارم رو گفتم، تلاوتمو کردم ولی 25 نفر رو تکمیل نکردم، من چطور بخوابم؟ من گفتم حالا امشب بیخیال شد، ما اینطوریم دیگه. تو هر جایی که میریم اگه پیش یک مصلح و مربی برای تزکیه و اصلاح هم میریم، همونجا میبینی
به قول معروف از کارش تکمیل نمیشه، همونجا هم تلاوتاش تکمیل نمیشه. اگر تشکیلم میشه میگه تو تشکیل خودش هم همون اصول رو رعایت نمیکنه، همونجا هم نصف اصول رو ول کرده. ولی خب عربا دیر میان، اگرم بیان محکم میان. آخر دیگه امیر صاحب مجاب کرد، یک نفر رو فرستاد، یه پاکستانی باش که برو آقا جون تو این بازار فلان جا که بازار تا نصف شب بازه، این 25 نفرش رو تکمیل کنه بعد بگیره بخواب. قضای رو دادیم ندادیم، با آیا چقدر نگران میشیم، چقدر دغدغه داریم از این که امروز ما درود بر مصطفی نخوندیم و میخوایم بخوابیم. یه درود توفیق نداشتم بخونم، هر درود 10 رحمت الله تعالی رو فرود میاره. یک رحمت میتونه تمام مشکلات زندگیمو گاهی برطرف بکنه. من توفیق یک درود نداشتم، توفیق یک آیه تلاوت نداشتم، توفیق یک ربنا نداشتم، توفیق یک سجده با خشوع و خضوع نداشتم. اما اینا شب موقع خوابیدن باعث نگرانی من نیست. چی باعث نگرانیه؟ امشب شام چیه؟ بلوایی به پا میشه اگر شب غذا نخوره یا غذا باب تبش نبود، بلوا، مصیبت. و دیگران هم اینو با یک جملاتی اینو به کار میبرن که دیگه کل جامعه میفهمه عمق مصیبت رو. یه شب بگید شام نخورده سر بر بالین گذار. الله، از این بالاتر فاجعه چای نخورده، چای نخورده، یکم بدخلقی میکنه، یکم تند حرف میزنه، یکم برخوردش زننده است، اون یکی دیگه میگه چای نخورده، اونایی دیگه میگه ها فهمیده، بهش حق بدیم. مصیبته، همه میفهمن مصیبته. ببین چای نخورده جنگ نمیشه، اصلا دست به هیچ کاری نمیزنیم تا چای نخوریم. گاهی وقتا جلسات بزرگی در پاکستان برگزار میشه، رفتن ماشاءالله خراسانی‌ها برای اجتماع، از اینجا کلی پول هزینه کردن، بلیط رفت و برگشت پرواز گرفتن، از زن و بچهشون جدا شدن رفتن اونجا. خب حالا برگشته چی دیدید شما اونجا؟ مس میکنه، من میکنه، هیچ. چرا؟ چون نصف روزش مشغول چای درست کردن بوده و نصف روز دیگه جواب چای را دادن پشت صف دستشویی. همه چیز رو فدای رایون کرد، رایون رو فدای بگید چای کرد. حالا بگید این بر راه خدا بوده؟ بر راه چی بوده؟ چای. چای تا همینجا میخورده دیگه، چون خودتو اذیت کردی. ببینید عزیزان، متاسفانه امروز این نیازها، اصلا نیاز نه، این چیزایی که نفس به عنوان نیاز برای ما اینا رو معرفی کرده، مثل چای، مثل نمیدونم فلان، اینا شده اولویت زندگی ما. اول اینا. حالا اگه وقت شده تا بال فراموش کنیم غذای ظهر بخوریم، سوال. اما شده تا به حال نماز ظهر رو فراموش کنیم، نماز عصر رو فراموش کنیم؟ شده؟ خیلی طبیعی فراموش میکنیم. چرا؟ چون انسان چیزی که براش اولویت نباشه فراموش میکنه، چیزی که براش مهم نباشه فراموش میکنه، چیزی که خیلی براش حیاتی و مهمه اصلا فراموش نمیکنه. من چای رو فراموش نمیکنم، صبحم میخورم، عصرم میخورم، فراموشم نمیشه، چون برام اولویته. ببینید عزیزان، ما کجا داریم میریم؟ زندگیمون کجا داره هزینه میشه؟ عمر و استعداد توانمون تو کدوم مسیر داره میره؟ بنابراین نیستش درد فراق و وصل، هیچ دردی از فراق یا وصل با خدا نداره. اصلا نگران نیست فاصلم با خدا دور نزدیکه، اصلا براش مهم نیست
لذت مناجات داره یا نداره، نیستش درد فراق و وصل هیچ، بند فرع است و نجوید اصل هیچ. تو ساره همینطور مسائل فرعی و حاشیه‌ای، مثلا اصل بندگی، اصل فلسفه حیات رو فراموش کرده. احمق است و مرده ما و منی، یه نادان به تمام معنا. و مرده ما و منها چیزای الکی، چیزای در حقیقت که اصلا معنا نداره. نگاه مردم، قضاوت مردم و نمیدونم مردم دربارم چی میگن. آقا یه دفعه نگاه کن خدا در تو چی میگه. چرا نگاه خدا مهم نیست؟ چرا نگران نیستیم که خدا در رابطه با ما چی میگه؟ همش نگرانیم چی گفت، چی گفت، چی قضاوت کرد، چطور بود. خودمون رو تنظیم کنیم با جامعه، با مردم. از خوف این قضاوت ها و نگاه های مردم تن به هر چی میریم. حاضریم بدبخت بشیم ولی مردم ما رو خوشبخت تصور کنن. میدونی چی میگیم؟ حاضریم خوشبختی رو فدا کنیم، فقط مردم ما رو بگید خوشبخت بفهمن، کافیه برای ما دنبال خوشبختی نیستیم. آقا این آقا یه حقوقی داره، یه پولی داره، یه درآمدی داره که میتونه یه زندگی حداقلی برای خودش درست کنه و خوشبخت باشه، با همون کم، با همون قناعت، با همون داشته ها ولو اندک میتونه زندگی آشیانه پر مهر و محبتی برای خودش درست کنه، از زندگیش لذت ببره و طعم خوشبختی رو بچشه. اما این مشکلش چیه؟ مشکلش اینه که همون زندگی که میتونست خوشبخت با او زندگی کنه فدا میکنه برای فیض و افاده ها، برای تفاخرها، برای نام و نمودها، برای شهرت طلبی ها. اینا رو میریزه تو جیب تالارها، اینا رو میریزه تو جیب جهیزیه های پرطمطراق. نمیدونم از روز اول عروسیش به فکر مبلمان فلان با برند فلان، از روز اول عروسیش نگاه نمیکنه من بچه با چه درآمدی هستم، با بچه فلان پولدار من فرق دارم، جایزه من لازم نیست اینقدر باشه. نخیر، قسط، قرض، وام، فشار اقتصادی که میخوام جهیزیم رو تکمیل کنم، خوشبخت به نظر بیام، ولو این که با قرضها ورشکسته بشم و بگید بدبخت. ما امروز دنبال خوشبختیم؟ نه، دنبال خوشبخت دیده شدنیم. دنبال چی هستیم بگید؟ اصلا دنبال خوشبختی نیستیم. دنبال چی هستیم؟ خوشبخت دیده شدن. تو سلفی ها بخم میخوام عکس بگیرم، میخوام بعد گوشی رو گذاشت باز میپرن سر کله همدیگر رو میزنن و میکوبن. تفریح رفته عکس میگیره از نمیدونم سفرش، عکس میگیره از فلانش، پخش کنه تو فضای مجازی که حالا یه گوشه خانش مرتبه، اگر بقیه خانه رو نشون بده واویلاست و از همون گوشه عکس میگیره پخش کنه تو فضای مجازی. من فقط خوشبخت بگی دیده بشم. اگر لازم شد برای خوشبخت دیده شدن حاضرم چیکار کنم؟ خوشبختی های زندگی خودم را فدا کنم، بدبخت باشم، ورشکسته باشم، تا اینجا زیر قرض باشم، هر بدبختی رو تو زندگی خودم و برای خانواده خودم بیارم، اما از نگاه مردم چی دیده بشم بگید؟ همین کافیه. ما برای چی داریم زندگی میکنیم؟ یه دفعه شده تو زندگی خودت بگی من به نگاه ها و قضاوت های مردم کاری ندارم، من دنبال نگاه الله. مهم برام اینه که الله تعالی منو چه قضاوت میکنه، الله تعالی پایان روز برای من چه مینویسه. بعد از اسنامه اعمال روز ما بالا میره، بعد از عصر بشینم یکم استغفار کنم که لااقل کار خوبی نکردم،
با استغفار پروردم جمع بشه، الله به من رحم بکنه. بنابراین نیتش درد فراق و وصل هیچ، بند پر است و نجوید اصل هیچ. احمق است و مرده ما و منی، مرده ما و منی، شهرت خوشبخت دیده شدن، مردم منو تعریف کنن، که از غم فرعش فراق اصل نی. اینقدر این فرعیات و امور حاشیه‌ای نزدیک شده که اصل رو فراموش کرده. آسمان و زمین بس کافیه. این مبحث ادامه داره انشالله، باز در جلسه دیگه انشالله مفصل در این باره انشالله صحبت خواهد.